چرا میخوای بری پول بدی برای VPN و پول بدی برای کانفیگ های ویتوری و بعد از این ویدیو تقریبا 80% کاربرهای عمومی که فقط برای سوشال مدیا و حالا چک کردن اینستا و اینجور چیزها از VPN استفاده میکنن نیازی ندارن که برن پول بدن VPN بخرن و یا کلی کانال تلگرامی عضو بشن که بخوان آپدیت این پروکسی ها و این کانفیگ ها رو در اختیار داشته باشن. چجوری؟ این ویدیو رو ببین. سلام رفقا، امیدوارم حال همتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از چنل من. قبل از اینکه بریم سراغ اصل مطلب، اگر بار اول و دفعه اوله که ویدیوهای منو میبینید لطفا کانال رو سابسکرایب کنید. کلی به من انرژی میده و یه حمایت خیلی خوب میتونید با این کار از من انجام بدید. برو بریم. امروز قراره بهتون یک سایتی رو معرفی بکنم که تمامی کانفیگ های تلگرامی رو یک جا جمع آوری میکنه و شما بهش فیلتر میدید که مثلا من کانفیگ ویمس میخوام با این مشخصات و اون میاد اون کانفیگ رو در اختیار شما قرار میده و شما اونو میبرید توی نرم افزارهایی که میتونید کانفیگور توش اد کنید، مثل آوتلاین یا کرینگ یا مهسا انجی، نیکا انجی، ویتوری و اد کنید و به راحتی ازش استفاده کنید. این سایت که یه جورایی یک برنامه است تو قالب سایت، از برای یک شخص یا یک مجموعه به اسم یبخه هست. من حقیقتا زیاد اطلاعاتی ندارم راجع به این یبخه، ولی بریم ببینیم چیه. توی گوگل سرچ کنید گیت هاب یبخه YEBEKHEPSG. بعد صفحه اولی که میاد گیت هاب یبخه است. واردش که بشید صفحه گیت هابش رو میبینید، این پروفایلشه، فارسی نوشته یبخه، انگلیسی هم نوشته یبخه و من نمیشناسمش، ولی چیزی که اینجا نوشته عجیبه. نوشته دراگ دیلر یا مواد فروش. چرا آخه؟ maybe PHP programmer، شاید برنامه‌نویس PHP، همچین چیزی خودشو معرفی کرده. وارد صفحه یبخه که شدید توی گیت هاب، اسکرول کنید بیایید پایین، اون قسمت زیرش نوشته it's یبخه /psg، روش کلیک بکنید، وارد این صفحه بعدی میشید. تمام سورس کد های اون سایت و اون برنامه‌ای که تو قالب سایت براتون داره کانفیگور جمع آوری میکنه رو اینجا به صورت رایگان در اختیارتون گذاشته و میتونید ببینید اگر سرش برنامه نویسی دارید. و سمت راست اون سایت اصلیمون اینجا لینکش هست. من این سایت اصلی رو هم کپی میکنم توی دیسکریپشن میذارم که دیگه نخواستید این همه رو هم نیایید. وارد این سایت که بشید میبینید بالا نوشته پروکسی سابسکریپشن جنریتور یا PSG. شما اینجا کلیک میکنید نوع کانفیگ. لایت برای گوشیه که خب بالاخره گوشی ها نسبت به کامپیوتر یه مقدار ممکن سخت افزارشون ضعیف‌تر باشه، و استاندارد واسه کامپیوتر و پی سی یا حالا دستگاه های مک. من الان چون با کامپیوترم روی استاندارد کلیک میکنم، تایپ کانفیگو مثلا من میذارم روی ایکس ری. خب مدل مختلف داره دیگه، هر کدومشو میتونید انتخاب بکنید. و اینکه یه دونه هم سلکت المنت داره که اینجا مثلا میتونید انتخاب بکنید چه نوع کانفیگی بهتون بده. من مثلا میزنم چه میدونم ویلس دامین. خب انتخاب که بکنید در نهایت براتون یه لینکی میذاره. شما اینجا یه کلیک میکنید یا با گوشیتون اینو اسکن میکنید این QR کد رو، یا ازش اسکرین شات میگیرید و توی برنامه کرینگ از طریق اسکرین شاتی که گرفتید اد میکنید و استفاده میکنید. بذار من اینو فقط ببندم، این چرا بازه. خب من الان این رو کپی کردم، میام داخل برنامه کرینگ، اد پروفایل رو میزنم و ایمپورت فرام کلیپ بورد. این پایین اسمش رو مثلا باید انتخاب کنیم، ما میذاریم 11 مثلا اینکه مشخص باشه. ادو میزنید و مینویسه با موفقیت اضافه شد. خب یه بک میزنیم، میایم تو قسمت مای پروفایلز و میبینیم که من اینجا 3 تا پروفایل دارم. این پروفایل شادومر که واسه ویدیو قبلی توی کانال بهتون گفتم سایتش هم معرفی کردم، فعلا دارم از این استفاده میکنم و اینو ما پاک میکنیم. اینجا 11 این چیزی که جدید اد کردمه. یه دونه کلیک بکنید تمام سرورها رو واسهتون میاره. روی لنتسی چک یا چک کردن سرورها و پینگ ها یک کلیک میکنید. ببینید الان این کانفیگ کپی کردم 812 تا سرور توشه، یعنی 812 تا
سروری که تست میشه و هر کدومش که پینگ بده اینجا واسهتون مینویسم. خب 124 تا سرور از این پروفایل جدید 11 که از سایت itsyebeche.github.io/psg گرفتیم مونده که تست بشه. حالا اینکه خیلی طولانی نشه یه بک میزنیم، ببینید به صورت اتوماتیک خودش به محض این کانفیگ رو اد میکنید و تست رو میزنید وصل میشه به یه سرور. خب اگر بیاد این قسمت روی اون سرورتون که پینگ جلوش نوشته کلیک بکنید یه صفحه براتون باز میشه. اینجا سرورهایی که هایلایت کردین هم براتون میاره. الان من این دوتا رو هایلایت کرده بودم، این یه دونه رو اتوماتیک آورد. خب سرور رو میاره. شما بیاید پایین، الان مای فیوریتس اونایی که خودم هایلایت کرده بودم دیگه، شما بیاید این پایین، وقتی تا آخر بیاد پایین گروه بندی میکنه براتون. الان ناکن اینجا نوشته چی shadowmer.xyz سرورایی که تو ویدیو دیشب من اینجا اد کرده بودم و الان هم 9 تا از این سرورهای 11 مونده. 11 واسه این PSG که امروز تو این ویدیو بهتون معرفی کردم. خب اینجا شما میاد پایین، الان مثلا این پینگ 128 دیگه کانکت شده، خیلی راحت وصله و پینگش هم دوباره آپدیت شده و یه تستی هم میخوام براتون بگیرم یوتیوبو. میبینید که با سرعت خیلی خوب یوتیوب اجرا کرده. با این روش میتونید دیگه پول برای VPN ندید و به راحتی ازش استفاده کنید دیگه. همین، امیدوارم این ویدیو به کارتون بیاد و به دردتون بخوره. لایک و سابسکرایب فراموش نکنید، ویدیو رو شیر کنید تا دیگران هم بتونن از اینترنت آزاد و VPN بدون دردسر و رایگان استفاده کنن. دم همتون گرم. لایک و سابسکرایب هم فراموش نکنید. تا ویدیو بعدی، پیس.